در روز 26 اردیبهشت ماه سال 1329 متولد شدم در شهر رشت، استان گیلان. من وقتی تو رشت تحصیل می‌کردم، یعنی تا کلاس سوم ابتدایی که از 7 سالگی ما می‌رفتیم در وقت، همیشه به عنوان خواننده تو کلاس‌ها می‌رفتم و منو می‌بردن از این کلاس به اون کلاس، از اون کلاس به اون کلاس که بخونم. و من یادم میخوندم و خب وقتی هم میخوندم پاهامو میکوبیدم به زمین و بچه‌ها همه کله‌هاشون رو میآوردن پایین، همش پاهامو نشون میدادن. و تنها چیزی که از اون زمان‌ها یادمه اینه و سازی که پدرم داشت که خب متوجهش نمی‌شدم، سنم خیلی پایین بود. یه پیانویی خریده بود از طریق بندر انزلی و از شمال وارد کرده بودن. با اون یه ذره ور میرفتم ولی نمیفهمیدم چیه. در سن 10 سالگی که بودم پدرم به واسطه تغییر شغلش همه ما رو به تهران میاره. وقتی 12 سالم بود، چون خودش شاگرد ابوالحسن صبا بود در رشت، زمانی که صبا به دستور وزیری به رشت میاد و میخواست تشکیلات موسیقی رو توسعه بده، پدر من در اون زمان شاگرد ویولونش بود پیش ابوالحسن صبا و به واسطه این علاقش خیلی دوست داشت که منو بذاره ثبت نام کنه در مدرسه موسیقی. وقتی 12 سالم بود رفتیم به هنرستان عالی موسیقی روبروی کاخ مرمر. وقتی وارد هنرستان شدم منو بردن به کلاس فلوت، چون ما باید میرفتیم تست میشدیم و اون معلم فلوت برای اینکه از من تست بگیره به من گفت که همینجا بیس جلوی من و صداتو بکش بگو آ. گفتم خب چقدر؟ گفت هر چقدر که نفست اجازه میده. منم شروع کردم گفتم آ، کشیدم اینا، چشم افتاد یکی از بچه‌ها یک شکلکی در آورد، ها ها خندیدم. با عصبانیت زیاد منو به عنوان یک بی استعداد از کلاس انداخت بیرون. گفت به درد اینجا نمیخوری، شما هم این وقت ما رو میگیریم. من اومدم تو راهرو وایسادم، ناظم وقت اومد، یه آدم خیلی چاقی بود، اومد گفت چی شده، چرا اینجا وایسیدی، مگه نرفتی اونجا امتحان بدی؟ گفتم قبول نکردم. گفت همینه دیگه، شما بی استعدادا میایین اینجا وقت آدما رو میگیرین اینا فلان. ولی نمیدونم چطور شد دست من گرفت بود پیش حنانه و خب مرتضی حنانه همه نوع آزمون‌های لازم رو از من گرفت، از نظر ریتمیک و از نظر اینتروالیک صداها. من موندم تو هنرستان و رفتم که تا دوران دیپلم موسیقی ما و لیسانس موسیقی ما اونجا پشت سر بگذارم که گذاشتم. هنرستان اساتیدی که من خدمتشون بودم، خب خود شادروان مرتضی حنانه بود که اصلا من انتخاب کرده بود برای این ساز و خودش این ساز رو تدریس میکرد. حسین ناصحی، هوشنگ استوار، آلفرد ماردوریان و یوسف زاده، اینا کسانی بودن که در جایگاه‌های مختلف درسی من خدمتشون قرار گرفتم تو این سالها. خانم فریما قمصدری از هم دوره‌های من بود، آقای جاوید مجلسی از هم دوره‌های من بود، آقای کریم گوگرچی از هم دوره‌های من بود. خیلی هاشون خودشون نموندن توی موسیقی و موسیقی رو ترک کردم و به رشته‌های دیگه‌ای رفتم. خاطره خیلی خیلی بعدی که از هنرستان عالی موسیقی در وقت دارم اینه که ما با توجه به همه اهمیت‌ها و حمایت‌هایی که از باب حکومت نسبت به موسیقی در وقت داشتیم، هیچ جایگاه و چشمانداز خوبی در هنرستان عالی موسیقی از این موضوع نمی‌دیدیم. برای خیلی فقیرانه اون سالا رو پشت سر گذاردم. یادم هست که آقای
مرحوم ناصحی، حسینی ناصحی که آهنگساز بودن، ظاهراً یه بیمهری بهشون شده بوده از طرف فرهنگ و هنر وقت و در انزوای خیلی بدی قرار داشت از دید زمان و حکومت. ما هم به عنوان دانشجو برای اینکه یه دلجویی از ایشون بکنیم کاراش همه رو جمع جور کردیم. یه ارکستری من تشکیل دادم و این ارکستر رهبری کردم، کارایشون رو اجرا کردیم. یه بزرگداشت تو همون هنرستان گرفتیم. یادم هست که مجله رودکی آمده بود، آقای خوشنام در وقت مسئولش بود، محمود خوشنام. گفت چه حرفی رو دوست داریم بگین. من اون موقع سال فکر میکنم اول عالی بودم اگه اشتباه نکنم. من بهش گفتم که داشتن جایی مثل تالار رودکی کافی نیست، ما در وهله اول کنسرواتوار رو خوب میخوایم. خب تالار رودکی رو هم شاه دستور داده بود خیلی طبیعیه که این حرف مثلا جایگاه خوبی نداشت و منم 2 هفته از هنرستان اخراج شدم به خاطر این صحبتم. این خاطره اون موقع است که بیشترین تاثیرگذاری رو همیشه تو سالهای عمرم تا الان تو ذهنم داشته. من خاطرم هست به یه روزی ما آمدیم با بچه‌ها صحبت کردم که ما اینجا یه ارکستر تشکیل بدیم، اصلا چرا ارکستر ندارن. یعنی انقدر وقتی من میگم فقیر بودیم، یعنی من نمیتونم اینقدر وسیع توضیح بدم که این فقارت چیه. اگه من به شما بگم اتاق‌های هنرستان حتی یه پرده توش آویزون نبود که صدا رو جذب کنه، آکوستیک باشه برای صدا، خب دیگه باید تا انتهاش متوجه بشیم که هنرستان چی بوده. بعد اون هنرستان هم ساختمونش هم که اصلا مال بیمارستان بوده. گاهی اوقات حتی کلاس که کم می اومد، من یادم تمام توالت فرنگی های اونجا رو برداشته بودیم و یه سلایی گذاشته بودیم اون موکت و دیگه اون زیر نمیفهمیدیم که توالت یا چیه. همینجا میشستیم تمرین میکردیم. اصلا محل تمرین که نداشتیم هیچ، که به این وضع بود اجازه فعالیت های آزاد هم نداشتیم. یعنی من وقتی به بچه‌ها گفتم بیایم جمع بشیم و یه ارکستر تشکیل بدیم، خب ما نمیشه انفرادی بزنیم. ارکستر موظف هم از نظر واحد درسی یا گذران واحد درسی هم نداشتیم. با هم قرار گذاشتیم و هم قبول کردن و زیر زمین هنرستان که یه ذره بزرگتر بود اونجا قرار جمع بودن میذاشتیم. همیشه یک کسی به همه زود خبر میداد که رئیس هنرستان رفت و وقتی اون خبر میداد رئیس هنرستان رفت، همه میریختن زیر زمین، جمع میشدن و منم میرفتم و رهبری میکردم اینا رو و کار میکردیم. بعد کارهایی هم که آماده میکردیم خیلی جاها و خیلی از مدارس و اینا خودمون میرفتیم جایی رو پیدا میکردیم، به اینا میگفتیم ما آمادگی داریم، ما مال هنرستان هستیم و تمام این رایزنی ها میدونستیم چون هنرستان به ما این اجازه رو نمیده به صورت زیر زمینی انجامش میدادیم. همه ما رفتیم زیر زمین و شروع کردیم به تمرین و غافل از اینه که رئیس هنرستان چیزی جا گذاشته بود و 2 مرتبه برگشت. و وقتی برگشت متاسفانه ماشینش رو همیشه اونجا که پارک میکرد پارک نکرد، مستقیم آورد گذاشت اون نیم طبقه پنجره‌ای که اون زیر زمین داشت و بچه‌ها یک لحظه نگاهشون افتاد به پنجره و ماشین رئیس که اومد چسبید به پنجره و بعد رئیس که پیاده شد دید اونجا سر صدایی هست، دلا شد اون زیر داشت نگاه میکرد و همه فرار. یعنی هر کی سازشو برداشته بود و به یه سمتی فرار میکرد که آمد بالا داد و بیداد کرد و مسببینش رو صدا کرد که بنده حقیر بودم. باز من 15 روز دیگه بیرون شدم. و از دیگه دیپلم موسیقی ما گرفتم و حسب نیاز و شاید اندکی توانایی من تو ساز هورن که نوازندش بودم جذب ارکستر سمفونیک تهران شدم در وقت و اون موقع آقای حشمت سنجری رهبری میکرد ارکستر سمفونیک رو. به تبع این حضور بعداً با توانایی‌های نسبی که پیدا کردم در ارکستر اپرای تهران و همینطور در ارکستر باله همکاری میکردم تا زمانی که آقای فرهاد مشکات به ایران آمد و ارکستر سمفونیک رو به ایشون سپردن. 2 سال هم در زمان ایشون هنوز تداوم حضورم بود در ارکستر سمفونی تهران. آخرین
کاری که ما در رابطه با گرفتن کارشناسی یا لیسانس بعد انجام میدادیم، رسیتال یا کنسرتی بود که بعد تو تالار میذاشتیم. در این کنسرت خانم لیلی سرکسیان همراهی من بود با پیانو و ایشون خیلی زحمت کشید برای این کار و رسیتال ظاهرا خوبی شده بود. آقای پهلبود استثناء آمده بود و من هم اصلا اطلاع نداشتم. حتی آمد پشت صحنه و رئیس هنرستان هم طبیعتا دنبالش باش اومد و خیلی تاکید کرده بود بهشون که چرا این بچه‌های اینجوری رو به خارج از ایران برای ادامه تحصیل نمیفرستید، چون ما بعد از دوره کارشناسی دیگه اینجا ادامهش نداشتیم تو ایران. با توجه به بورسیه دولتی که به من دادن و اینطور میگفتن که من دانشجوی ممتاز هستم و میتونم این بورسیه رو دریافت کنم، رفتم به آلمان هامبورگ به خاطر استاد یا پروفسوری که شناسایی کرده بودم در رابطه با سازم و رشته‌ای که میخواستم بخونم.